منیب امیری یکی از جوانترین فرماندهان نیروهای کماندوی افغانستان است. نیروهای ویژه‌ای که امید نجات این کشور در حال جنگ به شمار می‌روند. منیب امیری به تازگی فرمانده یکی از قطعات کماندو در هلمند شده است. او و دیگر سربازان کماندو از محبوبترین نظامیان این کشور هستند که همیشه برای انجام عملیات‌های ویژه نظامی آماده‌اند. تازه‌ترین پست منیب در فیسبوک این گونه استقبال شده و به عنوان قهرمان مورد پسند عمومی قرار گرفته است. او یکی از هزاران سرباز قهرمان افغان است که در قالب نیروهای کماندو برای افغانستان می‌جنگند. امیری و همسنگران او در بدترین شرایط جنگی در مقابل شورشیان و تروریستانی قرار می‌گیرند که بقای افغانستان را تهدید می‌کنند. سال گذشته میلادی زمانی که ولایت‌های قندوز، ارزگان، هلمند و فراه در آستانه سقوط قرار گرفته بود، این نیروها با جنگ آوریشان امید نجات افغانستان نامیده شدند. پس از رشادت‌های آنها در این فصل‌های خونین جنگی افغانستان، بسیاری از روزنامه‌های غربی به شمول واشنگتن پست با عنوان‌های نظیر 11,000 سربازی که شاید افغانستان را نجات دهند، کماندوهای افغان اولین، آخرین و بهترین خط دفاع افغانستان و ده‌ها گزارش با همین عناوین با تمرکز بر این نیروی اندک در ساختار 350,000 نفری امنیتی و دفاعی این کشور، از آنها به عنوان دستاورد 16 ساله جامعه جهانی در ایجاد افغانستان جدید یاد کردند. این مردان و زنان کماندو حالا گل سرسبد نیروهای نظامی افغانستان هستند. هیچ وقت مخ سترګې د هدف نه ملري کوو. دا سترګې دوامداره ستا باید په دې ټارګټ کې ننوتي. Afghan Special Forces are the best in the region. They now operate independently on roughly 80% of their missions. این یکی از اظهارات اخیر جنرال نیکلسون، فرمانده نیروهای آمریکایی و نیروهای حمایت قاطع در افغانستان است که از شجاعت و عملکرد خوب سربازان کماندوی افغانستان تمجید کرده است. اینها سربازانی هستند که بخش بزرگی از عملیات‌های ویژه برای نابودی شورشیان و تروریستان را بر عهده دارند. سال گذشته کماندوهای افغانستان بیشترین توجه را به خود جلب کردند. آنها در بدترین وضعیت ممکن امنیتی و نظامی توانستند هلمند، بزرگترین پایگاه تولید مواد مخدر جهان و مرکز بازخیزش طالبان را در کنترل داشته باشند. هلمندی که هر لحظه امکان سقوط آن میرفت و بخش عظیمی از جغرافیای آن تحت تسلط شورشیان قرار داشت. افتخار ملت شجاع قهرمان، عشقی تو باشد بد جاودان، سازم فدا در رد جسم جان. افغانستان افغانستان افغانستان. واکنش سریع این نیروهای ویژه به ارتش افغانستان فرصت داده تا بتواند عملیات‌های فوری را برای نابودی شورشیان، پایگاه‌ها و ذخیره‌گاه‌های سلاح و مهماتشان انجام دهد. رسانه‌های بین‌المللی کماندوهای افغان را عامل اصلی حفاظت از هلمند و قندوز در سال گذشته میلادی می‌دانند. اکنون جامعه بین‌المللی و دولت افغانستان به تفاهم رسیدند تا نیروهای کماندو در قالب فرقه قطعات خاص را افزایش دهند و سربازان ویژه افغانستان را 2 برابر سازند. اولین بار چالش‌های موجود در جامعه قبیله افغانستان باعث شد تا نیروهای ویژه آمریکایی برای پیشبرد موفقانه عملیات‌های خاص در جنگ با تروریسم از ایجاد واحد کوچکی در قالب وزارت دفاع این کشور حمایت کنند. از این نیروها در آغاز به نام واحد شریک افغان یاد میشد، اما هیچگاهی به صورت رسمی وجود آنها از سوی فرماندهان آمریکایی فاش نمیشد. تنها در برخی از بیانیه‌ها مانند این بیانیه آیساف در سال 2010 میلادی از عملیات مشترک سربازان آمریکا و واحد شریک افغان در فراه نام برده شده است. در سال 2013 میلادی آنها به صورت رسمی به عنوان قطعات خاص معروف شدند که 1200 عضو داشت. پس از آن به سرعت روی نیروهای کماندو و قطعات ویژه سرمایه‌گذاری شد که برخی از رسانه‌ها در سال 2015 میلادی میزان این نیروها را بیش از 11,000 تن گزارش کردند. اما اوایل سال جاری میلادی بود که برخی از رسانه‌های معتبر از افزایش این نیروها خبر دادند. حکومت افغانستان می‌خواهد شمار نیروهای کماندو را که اکنون بیش از 11,000 نفر است تا 2 برابر افزایش دهد. به گفته مقامات وزارت دفاع افغانستان، شمار این نیروها که فعلا در سطح یک فرقه هستند قرار است به اندازه یک قل اردو افزایش یابد.
با این حال نیروهای کماندوی این کشور نیز با چالش‌های جدی دست و پنجه نرم می‌کنند. به صورت معمول نیروهای کماندو برای عملیات‌هایی که کمتر از 72 ساعت طول می‌کشد استفاده می‌شوند، اما تاکنون دیده شده که حتی این نیروها در عملیات‌هایی به مدت 20 روز هم جنگیدند. همزمان با این تلفات نیروهای کماندو در سال گذشته میلادی افزایش یافته است. مشاوران آمریکایی گفتند که بخش عظیمی از این چالش‌ها و وابستگی شدید ارتش افغانستان به نیروهای کماندو مربوط است که اکنون حدود 70% کل عملیات‌های جنگی را به پیش می‌برند. یکی از دلایل عمده وابستگی شدید به کماندو فرار و کاهش سربازان در قالب ارتش و پلیس عنوان شده است. با این حال علاوه بر استفاده سنتی و روزمره از این نیروها، ساختار و نوع چینش آن نیز از سوی نظامیان آمریکایی مورد انتقاد بوده است. در سال 2013 میلادی زمانی که اولین نیروهای کماندو و نیروهای خاص فارغ شدند، برخی رسانه‌های غربی گزارش دادند که در این حوزه نیز مقامات افغانستان روی ترکیب قومی این نیروها تاکید دارند. آموزگاران آمریکایی گفته بودند که نمیتوان با این روش و تنها به منظور رعایت ترکیب قومی نیروی ویژه ساخت. با این حال نگاه قومی به ساخت این نیروها نیز از چالش‌های بزرگ بر سر راه آنها پنداشته می‌شود. فارغ از چالش‌های درونی برای ساختار کماندوی افغانستان، این نیروها با یک جنگ فرسایشی و در حال گسترش روبرو هستند. گسترش جغرافیا و ادامه جنگ در بیش از 20 ولایت افغانستان به صورت همزمان چالش دیگری در برابر این نیروهاست. طالبان و داعش نیز از تهدیدهای جدی امنیتی در افغانستان و در برابر این نیروها به شمار می‌روند. مقامات افغانستان ریشه این جنگ‌های بیرانگر را در خاک پاکستان می‌دانند. کشوری که به صورت غیر مستقیم افغانستان را در دکترین نظامی خود که از سوی ارتش آن کشور ترتیب شده دشمن درجه اول خود اعلام کرده است. از این رو به نظر می‌رسد جنگ طولانی در افغانستان تا زمان صلح با پاکستان همچنان ادامه خواهد داشت. در چنین شرایطی قرار است نیروهای کماندو افزایش یابد و ساختار ارتش افغانستان نیز بیشتر بر همین نیروها متمرکز گردد. به نظر مقامات نظامی آمریکا، سربازان کماندو تغییر دهنده بازی در جنگ جاری افغانستان هستند. این نیروها در فصل جنگی 2017 نیز تا حد زیادی در این آزمون سربلند بودند. به همین جهت از آنها به عنوان بهترین خط دفاع در برابر حدود 35,000 شورشی و بیش از 3,000 داعشی در افغانستان یاد می شود. اما با همه این چالش‌های داخلی و بیرونی، نیروهای کماندوی افغانستان امید مردم این کشور و جامعه جهانی برای پایان تروریسم و شورشگری پنداشته می‌شوند. سربازانی که برای دفاع از کشور و مردمشان وارد میدان‌های سخت نبرد شدند. آنها آمدند تا بجنگند برای رسیدن به امنیت و صلح، صلحی که سالهاست از کوچه‌ها، خانه‌ها و شهرهای این کشور رخت بسته است. اما حالا این کماندوها با قدم‌های استوار ایستادند و برای رسیدن به فردای بهتر مبارزه می‌کنند.